درود فراوان خدمت همه شما همراهان مهربان و دوست داشتنی کانال روزاندیش. با قسمت 12 از سری ویدیوهای روانشناسی کندل ها متد 2025 همراهتون هستم. میخوام توی این ویدیو آپدیتی داشته باشیم روی ستاپ و الگوی کندل با دامنه وسیع که قبلا براتون توضیح دادم. حتما تا انتهای ویدیو من رو همراهی کنید، نکات جذابی رو میخوام بهتون بگم. خب کسایی که ویدیوی این الگو رو دیدن میدونن که این الگو زمانی تشکیل میشه که یک کندل با ابعاد بزرگ و سایه های کوچیک در انتهای روند صعودی یا روند نزولی تشکیل بشه. یعنی کندل سبز رنگ در یک روند صعودی برای ما تشکیل میشه و کندل قرمز رنگ در روند نزولی. دلیلش هم قبلا براتون توضیح دادم. من دیگه تونتون میکشم، نمیخوام خیلی حالا مرتب بشه، مهم نیست. اما چرا؟ یک نکته مشخص داره. ما سعی میکنیم همیشه با الگوها، با استراتژی‌ها، با ستاپ‌های معاملاتی در جهت روند ترید کنیم. پس یک کندل با ابعاد بزرگ و سایه‌های کوچیک، حالا این به این معنی نیستش که به طور مثال اگر سایه این کندل مثلا اینطوری بود بگیم خب دیگه این کندل با دامنه وسیع حساب نمیشه. ابعادش مهمه و بهتره که سایه‌هاش کوچک باشن. چرا؟ دلیلش رو بهتون میگم. برای اینکه این کندل یک کندل پرقدرت و استاندارده، چون حرکت حقیقی کندل که میدونید از اینجا تا اینجاست نسبت به حرکت مجازیش که سایه‌هاشه بیشتره. به خاطر همین ما همیشه در الگوها سعی میکنیم که استانداردترین و بهترین حالت رو عنوان بکنیم. پایین ترین پرایس این کندل ساپورت ماست، بالاترین پرایسش رزیستنس. اینجا بالاترین پرایسش رزیستنس ماست و پایین ترین پرایسش ساپورت ما. این محدوده کندل ماست. میگیم با دامنه وسیع این میشه دامنه کندل ما. خب ببخشید من اگر بد خط در واقع میکشم یا کج و کله است، دیگه به بزرگی خودتون ببخشید. اما این الگو زمانی تشکیل میشه که دو کندل همرنگ یا غیر همرنگ در دامنه این کندل تشکیل بشه. یعنی چی؟ من دو کندل همرنگ کشیدم، یکی از بهترین حالتاشه، اما یک نکته مهم داره، این که دقت کنید دو کندلی که تشکیل شدن توانایی شکست قیمت آغازین کندل ما رو نداشته باشه. اینجا رو یعنی ساپورت رو توی کندل سبز رنگ نتونه بشکنه. ببین ریجکشن گرفته باشه. یعنی اگر این کندل قرمزی که اینجا داریم به این صورت بیاد و این رو کراس بکنه، دیگه کندل با دامنه وسیع برای ما حساب نمیشه. باید در این محدوده تشکیل بشه. اما مهمترین نکتهش اینه که توانایی شکست سطح آغازین قیمت رو نداشته باشه. در اینجا هم همینطور ریجکشن گرفته. دقت کنید. ما اینجا میگفتیم الگوی کندل با دامنه وسیع در جهت روند تشکیل شده. کندل اول ما همیشه در ویدیوها اینطوری میگفتیم قرمز رنگ، کندل دوم قرمز رنگ، پس کندل سوم من سبز رنگ میشه. درسته؟ مثلا یه همچین حالتی. و در کندل با دامنه وسیع نزولی مثلا اینجا میگیم که کندل اول من سبز رنگ، دومی سبز رنگ، پس سومی، خصوصا که روندمون هم نزولیه، میشه یک کندل قرمز رنگ. خب تا اینجا ما
در رابطه با کندل با دامنه وسیعی که قبلا بهش پرداخته بودیم صحبت کردیم. یک بار نکتهش رو با هم مرور کردیم، یک بار الگو رو با هم بررسی کردیم. حالا من میخوام در رابطه با این صحبت بکنم که بعد از این کندل سبز رنگ و بعد از این کندل قرمز رنگ احتمال تشکیل چه کندلی رو خواهیم داشت. بذارید من این رو پاک بکنم، مرتب بکشم که میخوام این نکته رو بهتون توضیح بدم. خب نگاه کنید، اسم این رو میذاریم ستاپ 1 و این رو ستاپ 2. حالا میخوام از اینجا به بعد رو، یعنی بعد از کندل سبز رو ببینیم دیگه. پس من میام ادامهش رو این پایین میکشم. درست شد؟ اسم این رو میذارم ستاپ 3، این میشه ستاپ 4. اما بعد از کندل سبز رنگ دوباره برای من کندل قرمز رنگ تشکیل میده. پس من اینجا میتونم وارد پوزیشن لوور بشم. و این فلشمون هم چقدر گنده است. یعنی اینطوری میگم قرمز قرمز، سبز، دوباره قرمز. و این سمت هم عکسش بعد از کندل قرمز باز برای من کندل سبز رنگ تشکیل میده. پس تا اینجا ما بعد از دیدن الگو وارد ترید خرید میشیم. من اینجا بای می نویسم، اینجا سل، اینجا سل و اینجا کنارش می نویسم بای. این شد ستاپ 3 و ستاپ 4 ما. اما آیا بعد از تشکیل این کندل باز میتونیم حدس بزنیم کندل بعدی احتمالاً چه رنگی خواهد بود؟ بیایید اینطوری ببینیم. میرم ستاپ بعدی رو براتون میکشم. نگاه کنید چی داریم اینجا؟ قرمز سبز، قرمز، بعدیش میشه دوباره سبز. الگوی رد گرین رد گرین یا گرین رد گرین رد رو خاطرتون هستش؟ الان رسیدیم به این مرحله، میگیم قرمز سبز قرمز، پس بعدیش برای ما میشه کندل سبز رنگ. حالا دیگه بچه ها من دارم تو یک خط میکشم، به این معنی نیست که اینا تو یک خطن. اینجا پس ما میتونیم وارد پوزیشن خرید بشیم. من این رو می نویسم، اسمش رو میذارم ستاپ 5 ما. بعدی گرین رد گرین، کندل بعدی میشه قرمز. من میتونم وارد پوزیشن سل بشم. ستاپ 6 ما. خب اما ستاپ 7 ما چیه؟ من میکشم تا به یه چیزی برسم که در ادامه متوجه میشید. نگاه کنید. برای شما قطعاً آشناست، در رابطه باهاش ویدیو گذاشتم تو یک چنل. ستاپ 7 ما یادتون اومد؟ دقیقاً الگوی 5 کندلی، 3 کندل همرنگ، کندل بعدی غیر همرنگ با شرایطی که داره. حالا لول رو کراس کنند، روی لول بسته نشن. اینا رو دیگه بارها در ویدیوهای روانشناسی کندل گفتیم که مثلا بچه اگر این
روی لول بسته بشه اینجا و ریجکشن بگیره، کندل بعدی به احتمال زیاد سبز رنگ میشه. ولی من با فرض اینکه دیگه شما به این نکات اشراف دارین، درسته؟ الگوی 5 کندلی اینم میشه ستاپ 8 ما. حالا چرا این رو گفتم؟ ببینید نقطه آغازین این ستاپ معاملاتی ما میشه کندل با دامنه وسیع ما. یعنی ما این کندل رو توی مارکت پیدا میکنیم، میبینیمش و در صورتی که دو کندل همرنگ داخلش تشکیل بشه میرسیم به ستاپ های بعدی. این استانداردترین حالتش. میخوام اینجا این رو به شما بگم. فرض میکنیم که شما توی این نقطه قرار دارین، کندل با دامنه وسیع، دو کندل که از اوپن پرایس کندل دامنه وسیعمون عبور نکرده، ترید هایر میگیرید، اینجا خرید میزنید. اما چه اتفاقی میفته؟ کندل بعدی شما قرمز رنگ میشه. یعنی من اینجا دوتا کندلمو دارم، ترید خرید میزنم، ولی کندل بعدی من باز یک کندل قرمز رنگ میشه. میتونم روی کندل بعدی وارد ترید هایر بشم، یعنی یک مارتینگل بگیرم. در صورتی که کندل بعدی سبز بشه به کجا میرسیم؟ دقیقاً میرسیم به ستاپ 8 و میتونیم باز هم یک ترید دیگه در ادامه این الگو بگیریم. یعنی من اینجا ترید هایر میگیرم، پوزیشنم به ضرر بسته میشه، بعدی رو دوباره یک مارتینگل میگیرم یا برای جبران این پوزیشن با همون رقم وارد ترید هایر میشم طبق عددی که فایل مدیریت سرمایه بهم میده و بعد در صورتی که کندل سبز رنگ بشه طبق الگوی 5 کندلی میتونم روی کندل بعدی وارد ترید لوور بشم. اینجا رو نگاه کنید. گفتیم که رد گرین رد، من اینجا ترید لوور میگیرم، اما اینجوری بکشم که مشخص بشه. من ترید بعدی رو لوور میگیرم ولی کندل بعدی سبز رنگ میشه. حالا نگاه کنید چی شد. شد رد گرین گرین، درسته؟ کدومشون به این صورته؟ ستاپ 2 رد گرین گرین. پس میتونم، یعنی من اینجا ترید لوور گرفتم، پوزیشنم به ضرر بسته شده، میتونم روی کندل بعدیش مارتینگل بگیرم یا همون رقم ترید بکنم، میشه رد. ببینید ما در ستاپ 3 هستیم. ما ترید لوور میگیریم، کندل قرمز رنگ نمیشه، کندل سبز برای من میسازه، من اینجا پوزیشن رو از دست میدم، میشه ستاپ 2. پس بعدی میشه رد. اینجا رو نگاه کنید، ستاپ 5 رو ببینید. من اینجا این ستاپ رو دارم، درسته؟ رد گرین رد گرین، میگم گرین رد، بعدی انتظار دارم بشه گرین ولی کندل رد میشه گرین رد رد. میشه کدوم ستاپ؟ میشه ستاپ شماره 1 گرین، نگاه کنید، گرین رد رد. پس میشه کندل بعدی گرین. ببین متوجه شدین چی شد نکته؟ این ستاپ ها همه به هم ربط دارن. کاری که ما میکنیم پس
اول توی این ستاپ باید کندل با دامنه وسیعمون رو پیدا بکنیم. 2 کندل داخل این دامنه قرار دارن که نتونستند از لول آغازین کندل یعنی اوپن پرایس کندل ما عبور بکنن. حالا اینجا و اینجا، درسته؟ نتونستن از لول آغازین کندل عبور بکنن. همیشه بهتون میگفتم ببین بچه این مطالب هی همدیگر رو تکمیل میکنن. ما تا الان هر چی که صحبت کردیم تکمیل کننده مطالب قبلی بوده و چیزی تغییر نکرده. یادتون میاد که میگفتم بچه ها وقتی 2 تا لول نزدیک به هم داریم یک محدوده ساید تشکیل میشه، معمولا این الگو برای ما کار میکنه و ترید میکردیم. میگفتیم نگاه کنید الان رد مثلا گرین رد شده، بعدی میشه گرین، در صورتی که میومد از لول ریجکشن میگرفت. اگر گپ داشت میگفتیم به این صورت باید اول گپ رو پر بکنه و الی آخر، نکاتی که بارها راجبش حرف زدم. خب اینجا ما ستاپ رو پیدا میکنیم، کاری که انجام دادیم در مرحله اول. یه بار پس با هم مرور میکنیم عزیزان. کندل با دامنه وسیع در مارکت زیاد دیده میشه، اما اگر 2 کندل در دامنه این کندل تشکیل بشه که نتونه اوپن پرایس کندل با دامنه وسیع ما رو کراس بکنه، میگیم بهش الگوی کندل با دامنه وسیع و تازه ستاپ ما از اینجا شروع میشه و میتونیم باهاش ترید انجام بدیم. گفتیم که اگر بعد از کندل قرمز رنگ در ستاپ شماره 1 ما اینجا ترید هایر میگیریم، اما اگر کندل قرمز برای ما بسازه ما میرسیم به این الگو، یعنی گرین گرین گرین. پس میتونیم اینجا مارتینگل بگیریم، ترید هایر بزنیم و روی کندل بعدی چون این میشه الگوی 5 کندلی، ترید لوور بگیریم. گفتیم اگر اینجا بودیم گرین گرین رد، انتظار داریم بعدی بشه رد. اگر گرین برای ما بسازه ما میرسیم به ستاپ 2، یعنی میگیم رد گرین گرین. بعدی رو میتونیم ترید فروش بزنیم اینجا. روی ستاپ 5 باز براتون توضیح دادم، فرق نمیکنه. اینجا ستاپ 6 نگاه کنید، میگیم گرین رد گرین، انتظار داریم بعدی بشه رد. اگر گرین بشه، درسته اینجوری میشه، اگر گرین بشه میشه رد گرین گرین. کدوم میشه؟ دوباره میشه ستاپ 2. پس بعدی باید رد بشه. اینا تمام به هم متصلن بر اساس الگوی رد گرین رد گرین، درسته؟ اما شروعش از طریق کندل با دامنه وسیع ما هستش. بذارید بریم روی چارت، سعی بکنیم چند تا نمونه پیدا بکنیم اونجا بهتون توضیح بدم. الان اینجا رو نگاه کنید، ببینید این، من اگه بخوام دقیق بذارین رسم بکنم اینطوری براتون بکشم، کندل با دامنه وسیع ماست. میبینید 2 تا کندل سبز رنگ داریم که نتونستن از اوپن پرایس کندل قرمز من عبور بکنن. دقت کنید کندل اول سبز رنگ شده، دومی هم سبز رنگ شده. من میگم خب پس کندل سوم باید قرمز رنگ بشه، درسته؟ من میام اینجا ترید سل میزنم، ولی اتفاقی که میفته برای من کندل سبز رنگ تشکیل داده. چرا؟ حالا ما تو روانشناسی خیلی دلایل براش داریم. میگیم آقا گپ و فاصله داریم تا لول، تا کجا؟ تا اوپن پرایس کندل. برای من های بالاتر ساخته اینجا، حواسم نبود پاکش کردم. کاری با اون دلایلش ندارم. این ستاپ برای کسایی که شناخت کمتری دارن نسبت به نکات، قوانین، الگوهای روانشناسی کندل ها، لول ها و سایر موارد. پس چه اتفاقی میفته؟ کندل اول سبز شده، میگیم گرین گرین، بعدی باید بشه رد. من ترید سل میزنم، میگم ای بابا این که کندل سبز رنگ شد. یادم میفته که
توی روزندیش متد 2025 اونجا دیدم که وقتی 3 تا کندل سبز رنگ داشتیم میرسیم به ستاپ شماره 7مون. درسته؟ بعدی میشه رد. من اینجا میام یه مارتینگل میگیرم، مثلا اینجا ترید $2 زدم، یه $4 اینجا فروش میگیرم و ببینید چی شد؟ شد رد. دیگه ترید نمی کنم، اینجا من سودم رو گرفتم، میگردم دنبال موقعیت بعدی، دوباره اینجا میبینم. نگاه کنید، باز برای من یک کندل با دامنه وسیع در روند نزولی تشکیل داده. 2 کندل همرنگ که نتونستن از اوپن پرایسش عبور بکنن. گرین بعدی میشه رد و من ترید کردم، کندل قرمز رنگ شد. حالا ادامش رو یادتونه؟ گفتیم گرین رد بعدی میشه گرین. حالا از اینجا نگاه میکنیم، از اینجا گرین رد گرین بعدی میشه چی؟ رد. درسته؟ دیگه لول رو شکسته اینجا و کندل بعدی که رد شده. حالا باز در نهایت حتی بخوایم ادامه بدیم، من میگم آقا اینجا من این رو پیدا کرده بودم دیگه. خب اینجا من گفتم که گرین رد گرین بعدی میشه رد، من ترید کردم. بذاریم بالاشون بنویسم، حالا نگن که با فلش میگم رد فلش رو به بالا میکشم، میگم گرین فلش رو به پایین میکشم، اشتباه نشه. ببینید ما اینجاییم، الگوی کندل با دامنه وسیع رو پیدا کردیم. خب حالا من اینجا میبینم که گرین بعدی ترید میکنم، سل میزنم و این شده رد. بعد اینجا میگم گرین رد بعدی رو خرید میزنم، بای میزنم و کندل سبز برای من تشکیل داده. میرسم به اینجا میگم رد گرین رد. درسته؟ گرین رد. حالا رد گرین رد، انتظار دارم بعدی بشه گرین ولی رد شده. درسته؟ ستاپا رو یادتون میاد؟ گرین رد کندل با دامنه وسیع بزرگه رو گرین رد مثلا، بعدی میشه چی؟ میشه گرین. یعنی من اینجا از اینجا که من شروع کردم به ترید، یه پوزیشن 2 3 تاش اوکی بود، 4می رو اینجا از دست دادم، روی 5می مارتینگل گرفتم. گرین رد بعدی میشه چی؟ میشه گرین. رد گرین بعدی میشه رد و باز درست بوده. رد گرین رد بعدی میشه گرین. گرین بعدی باید بشه رد، ولی دیگه چی شده؟ کندل بزرگ برای من تشکیل داده. ببینید بچه ها، تا زمانی که یک کندل با ابعاد بزرگ برای من تشکیل بده، یعنی یک واید رنج، اصطلاحاً من میتونم ترید بکنم. باز براتون بذارید نمونه پیدا بکنم. اینجا رو نگاه کنید. میخوام یه نکته توضیح بدم. ما کندل با دامنه وسیعمون رو پیدا کردیم، روندمون هم نزولیه و الگومون به خوبی کار کرده. گرین رد. ما همینجا سودمون رو گرفتیم، میتونیم منتظر باشیم و بگردیم دنبال الگوی بعدی. حالا ادامه میدیم، هنوز داخل محدوده کندله. از اینجا میگیم گرین رد بعدی باید بشه گرین. میبینید دوجیه، یا روی
اینتری پوینت ما بسته میشه، یا اگه یه ذره پایین‌تر ترید کرده باشیم سودمون رو هم گرفتیم. ادامه میدم، میگم گرین، رد، گرین، بعدی باید بشه رد. من اینجا ترید فروش گرفتم، اولین پوزیشنی که انجام دادم فروش گرفتم و ضرر شده. مارتینگل اول رو میگیرم، رد، گرین، گرین، بعدی باید بشه رد، باز از دست میدم. مارتینگل دوم ببینید 3 تا کندل سبز رنگ داریم، دوباره رفتیم روی همون الگوی 5 کندلی. حالا چی شد؟ من اینجا گرین، رد، گرین انتظار داشتم بعدی بشه رد. ترید اولم رو اینجا $2 زدم، از دست دادم. مارتینگل میگیرم، بعدی رو رد میزنم، باز اینجا $4 که بوده از بین رفته. مارتینگل بعدی $8 میشه رد. نگاه کنید به کجا رسیدیم؟ رسیدیم به الگوی 5 کندلی. یعنی من اینجا یک پوزیشن میگیرم، اینجا هم یک پوزیشن میگیرم. دیگه یک کندل با ابعاد بزرگ برای من ساخته، دیگه از اینجا به بعد ادامه نمیدم. یعنی روی مارتینگل دوم و بعد الگوی 5 کندلی ما جبرانش کردیم. ببینید این ستاپ خیلی ستاپ جذابیه، ولی باز دوست ندارم که بعضیا بخوان بیان توی چارت بگردن و فقط با کندل با دامنه وسیع ترید بکنن. به طور مثال الان نگاه کنید، یعنی یکی از الگوهای جذابی هستش که تا الان معرفی شده. گرین، رد، بعدی گرین. ببینید گرین، رد، گرین، بعدی رد. یک پوزیشن، 2 پوزیشن. لول رو کراس کرده و حرکتش ادامه داده، دیگه ترید نمی کنیم. خیلی در چارت تکرار میشه، خیلی ما این الگوی کندل با دامنه وسیع رو به تعداد فراوون میبینیم و میتونیم ازش برای در واقع کسب نتیجه و سودمون استفاده بکنیم. در بد مارکت بچه‌ها باز تاکید میکنم اگر تو بد مارکت بودید ترید نکنید و قطعاً ممکنه نتیجه شما در بد مارکت متفاوت از چیزی بشه که در بازار آرام میبینید. نگاه کنید باز اینجا گرین، رد، گرین، ترید اولمون گرین، رد، گرین، بعدی بعد بشه. بذارید بهتون نشون بدم، دوست دارم این مثالا خیلی جذابن، مزه میده نه؟ کندل رو دیدیم درسته؟ اولی شده گرین، دومی شده رد، نتونستن از اوپن پرایس کندل عبور بکنن. بعدی میشه چی؟ میشه گرین. پس ما همینجا سودمون رو گرفتیم. حالا ادامه دیدیم، از اینجا وارد چارت شدیم، میگیم گرین، رد، گرین، پس بعدی باید بشه رد. این ترید رو از دست میدم. روی مارتینگل بعدی رد، گرین، گرین، بعدی باید بشه رد. اینجا من سودم رو میگیرم دیگه. اینجا فعلا در چارت بد مارکتیم. حالا حتما یک ویدیوی ترید میتونید تو کامنت ها بگید، با ستاپ کندل با دامنه وسیع تو کانال قرار میدیم و سعی میکنیم باهاش چندین ترید انجام بدیم. بسیار خوب عزیزان، خیلی ممنون و سپاسگزارم از اینکه تا اینجای ویدیو همراه من بودید. یادتون نره که حتما این ستاپ معاملاتی رو در حساب دمو مدت زیادی تمرین بکنید و این رو فراموش نکنید که همینطور که در همین ویدیو توضیح دادم هیچ الگو و ستاپ معاملاتی و استراتژی 100% وجود نداره. اما من در این سالها همیشه تلاش کردم که آموزش ها، الگوها و استراتژی ها رو به ساده ترین
ترین شکل و روش ممکن برای شما توضیح بدم. همیشه تلاش کردم در معرفی الگوها و استراتژی‌ها از ارائه فکت‌های متنوع و دلایل مختلف خودداری بکنم و بجاش روانشناسی کندل‌ها و نکات رو به شکل پایه‌ای به شما منتقل بکنم تا بتونید در هر روشی، هر استراتژی و هر ستاپ معاملاتی ازش استفاده بکنید. به همین خاطر همیشه هر الگو و یا نکته جدیدی که در کانال معرفی میشه میبینید که مرتبط با مطالب قبلی هستش. توصیه اکید من همیشه به شما تمرین فراوان هستش، تمرین مدیریت سرمایه که کمک میکنه در کنارش احساساتتون رو کنترل بکنید. مراقب سلامتیتون باشید، یادتون نره که شما بهترینید. همتون رو تا ویدیوی بعد به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.